امروز در خدمت شما همراهان گرامیان کانال هستم با دستور بسیار بسیار بی‌نظیری که به همه شما هموطنان همراهان قول داده بودم. دستور انصراف از ماورا برای اینکه دیگه زندگی شما از خیلی از مصیبت‌ها راحت بشه. با من در ادامه همراه باشید تا یک مطلب خیلی مهم و یک هدیه‌ای که گذاشتم رو بهتون بگم. انشالله در ادامه من رو همراهی بکنید. با نام و یاد ایزد دادار، او که پایدار است، و با درود و ادب خدمت تک تک شما همراهان، همزبانان، علم آموزان و دیگر گرامیان که برای اولین بار هست به کانال ما سر می‌زنید. امیدوارم که در این روز فرخنده بر همه شما میلاد حضرت مظهر العجایب اسدالله الغالب علی ابن ابی طالب امیرالمؤمنان مبارک و انشالله پیروزمندانه باشه. و همراهان عزیزان، امروز یک برنامه خاصی دارم برای شما که این برنامه البته که با برنامه دیگری که اصطلاحاً می شود گفت در کانال دیگه گذاشتم بسیار بسیار عجیب و به شکل قفل و کلید هست. در کانال دیگه بنده برنامه رو گذاشتم که در اون برنامه اصطلاحاً می شود گفت دستور بی‌نظیره. برای اولین بار در شاید فضای مجازی رفع چسبک ماورا رو برای شما گذاشتم. حتما اون رو هم ببینید. من اون رو هم در همین برنامه برای شما خواهم گذاشت لینکش رو، و در کانال تلگرام جفت این لینک ها موجوده. در دیسکریپشن همین ویدیو اصطلاحاً کانال دوم ما هم هست که این دوتا رو حتما باید با هم دیگه انجام بدید و انشالله که از خیلی از مسائل نجات پیدا کنید. اون دستور رفع که از به اصطلاحاً کانال دوم هست گذاشتم، عزیزانی که برای پاکسازی هم نوبت گرفتن میباید حتما اون رو ابتدا انجام بدن و این دستور رو هیچ جا پیدا نمی‌کنه. یک گنج هست برای شما عزیزان. خب بریم سراغ این که دوستان گرامی، این انصراف چی کار باید بکنیم برای انصراف؟ من بارها گفتم که در زندگی ما یک سری موجوداتی چه خواسته چه ناخواسته وارد میشن و اکثرا خواسته هستن. چه جوری خواسته؟ شما برای مثلا بخت میرید یک طلسم مثلا سیاه میگیرید. حالا طلسم سیاه اونجوری فکر نکنید طلسم مرگ و ایناست، نه، یه طلسم از جنس مثلا نیروهای تاریک. یا مثلا برای زبان بند میرید مثلا طلسم های بد میگیرید، سحرهای بد میگیرید، یا مثلا میرید سنگ موکلدار میگیرید، نمیدونم سنگ های میگیرید که کریستال نمیدونم فلان از همون لا اله الا الله. حالا در این حال اینها رو میرید میگیرید. این جریان اکثرا خواسته است. اون چسبک بیشتر ناخواسته است، ولی این خواسته است. اینها رو با هم انجام بدید. همین دستور. ضمناً عزیزان یادتون باشه شیر بکنید برای همه عزیزان، این حتما برسه به گوششون و انجام بدن تا از این زندگی ها ما اصطلاحاً نجات پیدا بکنیم. خب در ادامه بقیه چیزها رو بهتون میگم. بریم اول در توضیح بدم، بعد در ادامه وسط ویدیو چیز رو بهتون خواهم گفت. این رو از کی باید شروع بکنید برای انصراف؟ شما عزیزان جز هفته آخر ماه می توانید هر زمانی این دستور و این کار را انجام دهید. خب حالا این دستور چند روزه؟ این دستور عزیزان 3 روز میتونید بخونید تا 5 روز. حالا عزیزی خواست 5 روز بخونه، نخواست 3 روز بخونه، ولی یادتون باشه هفته اول، هفته دوم تا نهایتا 20 ماه قمری میتونید این کار رو انجام بدید. ولی توصیه نمی کنم بذارید زمان تاریک این کار رو انجام بدید. همین زمانه که ما هنوز قوتمند هست این کار رو انجام بدید بهتر. خب عزیزان شما از 2 چیز میتونید استفاده بکنید. یکی این که از آب میتونید استفاده بکنید، یا از یک ترکیب حیوانی که معمولا خیلی ها سحر رو میبینید در اون حاضر میکنن، چه در آب باشه چه از ترکیب حیوانی به نام تخم مرغ میتونید استفاده بکنید. از آب هم میتونید استفاده بکنید، مهم نیست.
زمانی که عمل رو انجام میدید دستاتون رو بذارید در آب، به دلیل اینکه دستها بزرگترین چاکرای فرعی برای داد و گرفت انرژی هستند. و حالا بهتون میگم میتونید هم 2 تا تخم مرغ در دستاتون بگیرید یا از 5 تخم مرغ استفاده بکنید، ولی توصیه بهتون میکنم با بعضی گرونی های الان از همون تخم مرغ استفاده نکردید، از آب هم میتونید استفاده بکنید. و حالا دستور رو من بهتون بگم، بقیه‌اش رو بهتون میگم. دستور به این صورت هست که شما عزیزان باید چند تا سوره رو در طول روز بخوانید. ابتدا میدونید همیشه گفتم دیگه 14 صلوات مخصوص باید بگید. در صلوات مخصوص چه هست؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این رو بهش میگن صلوات مخصوص. استغفار مخصوص هم هست که 21 مرتبه باید استغفار مخصوص بگید. استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این رو بهش میگن استغفار مخصوص. 14 صلوات مخصوص میگید و 21 مرتبه استغفار مخصوص میکنید. بعد از این باید 21 مرتبه ذکر یونسیه بگید. لا اله الا انت سبحانک یا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. این هم ذکر یونسیه. بعد میریم سر دستور اصلی. شما برای انصراف چند تا چیز رو میتونید انجام بدید. من اینجا براتون میگم، میتونید هم با هم انجام بدید. این رو میتونید از اینها یکیشو انتخاب بکنید. در ماوراءالطبیعه عزیزان میدونن که یکی از دستوراتی که برای انصراف و خیلی هم قوی هست سوره زلزال هست که ما در اسراف عمار هم ازش استفاده میکنیم. و یک دستور بسیار قوی هم هست. چه هست عزیزان؟ سوره تکویر. سوره تکویر هم به همون صورت قدرتمند هست. و سوره توحید عزیزان میدونن سوره توحید هم به همین صورت هست. خب من حالا براتون یه دستور رو میذارم، فقط بدونید که در اینجا ما بین سوره زلزال و تکویر اگر نظر من رو بخواد میگم جفتی با هم بخونید، ولی بعضی عزیزان حالا تکویر انتخاب میکنن، بعضی زلزال، ولی نظر من بر جفتش هست که حالا بهتون میگم. اگر تا الان برای حمایت از کانال و برای اینکه به ما روحیه بدید که بیشتر این برنامه ها ادامه پیدا بکنه، ابتدا 2 کامنت انگلیسی بگذارید، حتما یک اوکی های هلو هم بگذارید، خوب هست برای الگوریتم. سپس لایک بکنید عزیزان، خیلی ممنون میشم. دیگه از این به بعد لایک رو ابتدا نزنید، برای اینکه عزیزان با وی پی ان میان و شما رو چه قرار میده؟ شما رو ربات. و برای کمک هم عزیزانی گفتم در خارج هستن میتونن از طریق لینک پیپل گزینه‌های سوپر تانکس کمک بکنن. کانال هیچ حمایت مالی نداره. عزیزانی که داخل هستن میتونن از طریق دیدن تبلیغات، هر تبلیغ به اندازه 30 ثانیه به کانال کمک بکنن. خب عزیزان، هنگام خواندن عمل باید چیکار بکنید؟ باید دهان خود را شیرین کنید. یه شیرینی داخل دهنتون بگذارید، تلخی نگذارید عزیزان، تلخی نگذارید، شیرینی بگذارید. و عرض کردم، من قبلا هم گفتم خیلی چیزها خودمون خواستیم وارد زندگیمون کردیم و این باعث شده یک سری اتصالات، عقدیات برای ما با وجود بیاره، یک سری اصطلاحاً عهد برای ما با وجود بیاره. این عهدها رو با شما منصرف بشید ازش، بگید آقا ما منصرف شدیم به زبان عادی، حالا این رو باید به چه راه حلی انجام بدید. من بهتون میگم. عرض کردم میتونید یک کاسه آب اینجا بگذارید، آب چند قطره هم داخلش گلاب بریزید، حالا نریخته مشکل نداره. اگر هم نخواستید عزیزان چه کار میکنید؟ داخلش اصطلاحاً 1-2 قطره شیرینی داخل این 2-3 تا کوچولو خیلی ریز حبه‌قند داخلش میریزید. اگر هم نخواستید با تخم مرغ انجام بدید که خیلی بهتر. تخم مرغ بر دستتون میگیرید، دستتون رو باید داخل این بگذارید عزیزان، برای اینکه اصطلاحاً این کار رو به ابطال برسونید. یعنی ابطال که نه، انصراف بدید ازش. خب بعد اینکه 21 مرتبه لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ذکر یونسیه گفتید و 21 مرتبه استغفار مخصوص، 14 مرتبه صلوات مخصوص، شروع میکنید به خوندن. میبایست 7 مرتبه
سوره زلزال بخونید، 3 مرتبه تکویر بخوانید، 7 مرتبه چی بخوانید عزیزان؟ سوره توحید. 7 مرتبه سوره توحید. اینها رو که خوندید میتونید پس هر اصطلاحاً سوره این رو که من میگم در بالا بگید. این اصطلاحاً صیغه انصراف رو میتونید هم در پایان همه بگید. صیغه انصراف چی هست؟ صیغه انصراف این هست، میگید انصراف انصراف انصراف. این رو 7 مرتبه باید تکرار بکنید. 7 مرتبه باید بگید انصراف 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 7 مرتبه، یا انصراف دادم انصراف دادم انصراف دادم انصراف. 7 مرتبه باید تکرار بکنید. میگید انصراف دادم ای نیروهایی که در زندگی من، نام مادرتون. میگید مثلا علی زایده فاطمه، ای نیروهایی که در زندگی منی که نامم علی زایده فاطمه است، به هر شکل و به هر طریق و به هر عهد و به هر پیمان و به هر عقد وارد شدید، به مکان خود و به زمان خود و به قبیله و موجودیت اصلی خود بازگردید و تا زمانی که قیامت برپا می شود، به هیچ عنوان، امیدوارم که ببینید، به نسل‌های دیگر بنده، اینجا باید بگید به هیچ عنوان، به زندگی بنده و نسل‌های دیگر بنده الی قیام یوم الدین وارد نشوید به حق. خب اینجا به حق رو کجا بنویسیم که جا داشته باشه؟ به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم و یا حافظ یا حفیظ. اجازه بدید که اینجا بنویسیم که یا حافظ یا حفیظ یا وکیل یا متین. امیدوارم که دیده بشه. پس اینجوری میخونید، میگید انصراف دادم انصراف دادم انصراف دادم انصراف دادم انصراف دادم انصراف دادم 7 مرتبه. ای نیروهایی که در زندگی من، مثلا علی زایده فاطمه یا هر چیزی، به هر شکل و به هر طریق و به هر عهد و به هر پیمانی و به هر عقدی که وارد شدید، به مکان، به زمان خود، به مکان خود، به قبیله و موجودیت اصلی خود بازگردید و تا زمانی که قیامت برپا شود یا می شود، به هیچ عنوان، اینجا عهدتون رو میبرید دیگه، عهد رو کنسل میکنید، به هیچ عنوان به زندگی بنده، باز اینجا نام مادرتون رو بگید بهتره، و به نسل‌های دیگر بنده تا قیامت، زمان قیامت یا الی قیام یوم الدین وارد نشوید، به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. 3 مرتبه این رو میگید، الله لا اله الا هو الحی القیوم یا حافظ. بعد این رو حالا باید چیکار بکنید؟ من این رو بگم. یا حافظ، میدمید به سمت روبرو، شما اینجا نشستید، دستاتون هم در آبه یا 2 تا تخم مرغ آب گرفتید تو دستتون، اینجا میگید یا حافظ، بعد یا حفیظ، اینجوری میدمید، فوت میکنید یا چوف میکنید یا دم میکنید، بعد یا وکیل یا متین. خب این رو تا اینجا متوجه شدید عزیزان. حالا اگر تخم مرغ تو دستتون بود که باید برید در یک جایی، بهتر هست عزیزان که اونجا خالی از سکنه باشه، اون تخم مرغ رو بندازید و به پشت سرتون نگاه
نکنید، به پشت سرتون نگاه نکنید عزیزان. اگر هم آب دستتون تو آب بود که این کار رو کردید، خب میرید آب رو روی دیوار میریزید یا پای یک درخت میریزید. اعوذ بالله من شر الشیاطین اللعین الرجیم. بعد دوباره به پشت سرتون نگاه نمی کنید عزیزان و چی کار میکنید و برمیگردید. حالا بهتر هست که این رو قبل از غروب آفتاب انجام بدید. این عمل رو عزیزان گفتم 3 تا 5 روز میتوانید انجام دهید. شاید روزهای اول زمانی هم که برمیگردید تو خونه اسپند تو خونه دود بکنید، مقداری هم پوست سیر داخلش بریزید. شاید شبهای اول، مثلا شب اول دوم، ذره تو خوابهای آشفته قرار بگیرید. اینا اصلا نترسید. حالتون هم بد شد نترسید عزیزان. به هیچ دل محکم بکنید، یا حافظ و یا حفیظ یا وکیل و یا متین. امیدوارم که این دستور رو عزیزان انجام بدید و دیگه دنبال هیچ چیزی از این مسائل نرید، به زندگی عادیتون بپردازید. و بعد از این که 3 تا 5 روز رو انجام دادید، هر روز باید 1 مرتبه سوره یاسین بخوانید و سوره عزیزان ملک. هر روز 1 مرتبه سوره یاسین یا تا سوره ملک. این 21 تا 40 روز بخونید. معجزه خداوند رو در زندگیتون ببینید. سوره قاف رو هم خواستید بخونید چه بهتر و انشالله به خداوند بهتون سلامتی و برکت عطا بکنه. امیدوارم که این دستور رو گوش کرده باشید، ازش بهره ببرید، برای ما هم دعا بکنید انشالله و دوستان کانال رو حمایت بکنید. این رو هم انقدر شیر بکنید به دست همه مردم برسه و انشالله که همه بهره مند بشن و از این شر نجات پیدا بکنن. عزیزان دوستان در پناه خداوند متعال باشید. کامنت انگلیسی، لایک و شیر، حمایت از کانال یادتون نره. در پناه خدا، دادار پایدار، یار یاورتان و تا لایو ساعت 12 دعا شما رو به دادار پایدار میسپارم.